یکی از رحمت‌های خداوند این است که ما رو شبیه خودش خلق کرده و استعدادها و قابلیت‌هایی در ما گذاشته که ما بتونیم شبیه او بشیم. به قول مولانا او ندارد خواب و خور چون آفتاب، عاشقان را می‌کند بی خورد و خواب. که بیا من باش یا همخوی من تا ببینی در تجلی روی من. هر کس میخواد خدا رو ببینه باید یه خود نزدیکتر بشه دیگه، از دور که نمیتونم ببینه. خود نزدیکتر چطوره؟ این است که صفاتش رو ببینی کدومه. با خلاقیت آدم شبیه خداوند میشه چون خداوند خالقه. با رحمت شبیه خداوند میشه. با ستار بودن شبیه خداوند میشه. اگر خداوند ستارالعیوبه ما هم ستارالعیوب شدیم یه خود یه قدم نزدیکتر میشیم. تو قدم به قدم وظیفه میکنم مثلا معراج که میگن هم تو پله پله نردبونی، میگن آقا نردبون کجاست؟ نردبونش همینه. نردبونش اینه که پله پله این صفات‌ها رو. پس اگر ما لذت میبریم معلومه که استعداد داریم. اگر استعداد داریم معلومه که میرسیم.